این شیرینی فوق‌العاده شیک و خوشمزه برخلاف ظاهرش خیلی راحت آماده میشه. بدون استراحت و بدون همزن میتونید این شیرینی رو تهیه کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. میخوایم با هم یه شکرپاره مغزدار آماده کنیم که یه شیرینی پرطرفدار و معروف ترکی هست که به راحتی میتونید داخل منزل تهیهش کنید. بریم که با هم درستش کنیم. ابتدا برای آماده کردن این شیرینی نیاز داریم به شهد. من 1.5 لیوان شکر رو با 3 لیوان آب داخل قابلمه میریزم و 3-4 تا دونه هل شکسته بهش اضافه میکنم و روی حرارت ملایم اجازه میدم تا کاملا این شکر داخل آب حل بشه. ببینید توی رسیپی اصلی از هل استفاده نمیشه، اما بنا به ذائقه ما ایرانی ها من از هل استفاده کردم. شما اگر دوست داشتید میتونید حذفش کنید. الان شکر حل شده. من نصف قاشق غذاخوری بهش آب لیموی تازه اضافه میکنم و یه مقدار همش میزنم و روی حرارت ملایم اجازه میدم تا حدود 15 دقیقه تا 20 دقیقه بجوشه و به یک قوام کمی برسه. نمیخوایم خیلی غلیظ بشه یا مثل شهد بامیه و زولبیا لازم نیست اونقدر غلظت پیدا کنه. موادمون رو آماده میکنیم. 125 گرم کره حیوانی یا مارگارین رو داخل ظرف میریزیم به همراه یک عدد تخم مرغ و 85 گرم پودر قند. نصف قاشق چایخوری هم بهش وانیل اضافه کردم و هم میزنم تا همه موادم به صورت یک دست با هم مخلوط بشن. دوستان اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، شما میتونید از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعالش کنید تا زیرنویس ها به شما نشون داده نشه. بعد از اینکه موادمون به این صورت در اومد و کاملا با هم مخلوط شدن، بیکینگ پودر و آرد سمولینا رو بهش اضافه میکنیم. 1.5 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر رو داخل مواد میریزم، هم میزنم و بعد از اینکه مخلوط شد 90 گرم آرد سمولینا رو بهش اضافه میکنم. آرد سمولینا رو میتونید از لوازم قنادی ها تهیه کنید. به هیچ عنوان برای این شیرینی ها نمیشه که این آرد رو حذف کرد، چون روی بافت شیرینی و روی طعم شیرینی تاثیر میذاره و همونطور که میبینید برای جذب بهتر مایعات هست. مواد رو کاملا با هم مخلوط میکنیم تا به صورت یک دست یک خمیر چسبنده و لطیفی داشته باشیم. اگر به این دست شیرینی ها علاقه دارید، پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو که لینکش رو این بالا براتون گذاشتم رو حتما ببینید. یه شکرپاره فوق‌العاده خوشمزه و ساده داریم که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. بعد از اینکه موادمون کاملا با هم ترکیب شدن، آرد سفید رو بهش اضافه میکنیم. ما به حدوداً 200 تا 280 گرم آرد سفید نیاز داریم. به هیچ عنوان آرد رو به یک باره به موادتون اضافه نکنید، چون میزان جذب مایعات آردها با همدیگه متفاوته و همینطور به نسبت کره و برندی که استفاده میکنید میزان آرد شما توی این شیرینی تغییر میکنه. آرد رو حتما 100 گرمش رو که ریختید داخل مواد هم بزنید و از مابقی آرد باید کم کم اضافه کنید به خمیرتون و باید خمیر شما یه خمیر چسبناکی باشه، ولی در این حال چسبندگیش باید در حدی باشه که بین دو تا دستتون وقتی میخواید گوله کنید راحت بتونید این کار رو انجام بدید. به هیچ عنوان آرد اضافه نکنید و خمیرتون رو خشک نکنید که این شیرینی رو خراب میکنه. روی بافت این خمیر من خیلی تاکید میکنم، حتما به میزانی باید آرد اضافه بشه که خمیرتون چسبندگی داره، ولی به راحتی میتونید بین دو دستتون گوله درست کنید. من کف سینی رو یه مقدار چرب کردم و 25 گرم از خمیرم بر می دارم، بین دو تا دستم گوله می کنم و داخل سینی فر می چینم. همونطور که گفتم میزان آرد ممکنه که برای بعضی از دوستان بیشتر استفاده بشه و برای بعضی ها کمتر، پس حتما روی این نکته دقت کنید. فر رو لازم نیست از قبل گرم کنید. شیرینی ها رو بعد از اینکه
داخل سینی گذاشتید روی اونها رو مغز دلخواهتون بذارید. من از فندق و بادام استفاده کردم. این شیرینی رو اگر دوست داشتید حتی میتونید داخلش رو مغز بذارید و بعد توپک ها رو درست کنید و بچینید داخل سینی فر. یه مقدار مغزها رو فشار بدید که داخل خمیر فرو بشه که موقع پخت مغز این شیرینی بیرون نیاد. روی اونها رو رومال میکنم با زرده تخم مرغ و کمی وانیل. من یه دونه زرده استفاده کردم با نوک قاشق چایخوری وانیل و خیلی کم زعفرون و یک قاشق مرباخوری شیر. اینها رو با هم مخلوط کردم و روی شیرینی ها رو رومال میکنم. سعی کنید که زرده رو روی مغز شیرینی نزنید که موقع پخت رنگشون بد نشه. حالا من سینی رو میذارم داخل فر به مدت 25 تا 35 دقیقه که بستگی بازم به گرمای فر شما داره. زمانی که زیر شیرینی هاتون خوب طلایی شد، روی شیرینی هاتون رو هم گریل فر رو روشن کنید، گریل بالا رو، تا 1-2 دقیقه روی شیرینی هاتون رو هم سرخ کنه و بعد از داخل فر خارج کنید. شیرینی رو بذارید یه مقدار از داغی بیفته و بعد شهد سرد رو دونه دونه روی شیرینی ها بریزید. حتما این کار رو انجام بدید دوستان. یه مقدار باید حوصله به خرج بدید و روی تمام شیرینی هاتون رو شهد بریزید. حالا من روی این شیرینی ها رو با یک سینی میپوشونم و حدود نیم ساعت تا 1 ساعت اجازه میدم تا این شیرینی ها داخل شهد بمونه و خوب این شربت رو به خودش بکشه. بعد از اون دیگه میتونید با پودر پسته تزیینش کنید و بعد هم آماده سرو هست. اگر به این دست از شیرینی ها علاقه دارید، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. یه شیرینی مغزدار فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیر که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.